در عامترین شکل خیلی از انواع عکاسی رو میشه در چارچوب همین ژانر مستند جا داد یا تعریف کرد. به هر حال شما یک سندی دال بر موجودیت یه چیزی رو تهیه میکنید. مثلا کسی که میره از یه کارخونه عکس میگیره، حالا داره کار صنعتی میکنه، کار تبلیغاتی میکنه، اونم یه جوری مستنده. به همین دلیل اینا رو معمولا یه خورد از هم جدا میکنن. مثلا یه مستند اجتماعی، وقتی میگیم عکاسی مستند اجتماعی یعنی مثلا این عکس گرفتن مثلا از بناها رو دیگه شامل نمیشه. خب عکاسی مستند اجتماعی اونطور که از همین دوتا ترم میشه استنباط کرد، یعنی که عکسایی که شما از جامعه‌ای که تو زندگی یا یه جامعه یا فعالیت‌های اجتماعی یا آدم‌ها اینا میگیرید. این میشه عکاسی مستند اجتماعی. آدم‌ها که فقط تو شهرها زندگی نمی‌کنن، شامل اونایی هم میشه که در مناطق روستایی دور از شهرها زندگی میکنن و اونام فعالیت میکنن. اون کسی بالاخره اونجا هم این داره یه گاوی رو میدوشه، اون داره زمین شخم میزنه، اون یکی داره قالی میبافه، اینام کار دیگه. بنابراین من خودم رو یک عکاس مستند اجتماعی میدونم. و اما اینکه مثلا چرا تو شهرها زیاد عکس نگرفتم و بیشتر به مناطق بیرون از شهرها یا خارج از شهرها پرداختم، اینم دلایلی داره. اصولا حرکت تو شهرها یه ذره دشوار بوده دیگه، یعنی شما باید مجوز بگیریم. اینا چیزایی بوده که نخواستم باش خودم درگیر کنم. عکاسی به عنوان یه مدیوم یک ویژگی‌هایی داره دیگه. یکی از ویژگی‌هاش و اونیش که به نظر من خیلی پر اهمیت اومده و من بهش توجه داشتم این بوده که چیزایی رو ثبت کنم که در حال زوالن یا دارن از بین میرن. اینا گذشته ما هستن. اینا هم خودش بر اساس یک نوعی از نگاه به جهان در واقع شکل میگیره. این که ما اگر بدونیم که الان کی هستیم یا بعداً چه به سرمون خواهد اومد، لازمه که بدونیم گذشتمون چی بوده. این ژانر از عکاسی، میگم مستند اجتماعی، و این کیفیت یا خصوصیت عکاسی که ثبت چیزایی که در حال زوالن و دارن از بین میرن، این واسه من خیلی پر اهمیت بود. یعنی واقعا همون موقعی که عکس میگرفتم میدونستم که اینا دیگه یه مدت که بگذره اثری ازش باقی نخواهد موند و بهتره که ما اینا رو داشته باشیم. موقعی که داشتم رو ترکمن کار میکردم توی یه روستایی، اون آدمی که داشتم عکسش میگرفتم اعتراض کرد. او عکس نگیر. بلافاصله گفتم ببخشید، چشم. دوربینو گذاشتم تو کیفم. بعد بهش گفتم نگاه کن عزیزم، من که شما فرمودید تو دیدید که عکسم نمیگیرم، اما اجازه بدید من توضیح بدم چرا داشتم عکس شما رو میگرفتم. من دارم زوال شما رو عکاسی میکردم. من اون آینده نچندان دور رو میبینم که دیگه شما با این نوع پوشش و نمیدونم این نوع زندگی خلاصه وجود نخواهید داشت.
شما رو موضوعی که کار میکنید باید شناخت داشته باشید. این شناخت بخشیش از طریق مطالعه کردن حاصل میشه، بخشیش هم نتیجه تحقیقات میدانیه. البته من باید اذعان کنم که تو کاری که من میکردم یه جوری یه تقسیم کاری وجود داشت. کارهای مطالعاتی ره خانومم که به اصطلاح تخصصش مردم شناسی بود در واقع انجام میداد. منتها معنی این که ایشون مطالعه میکرد این نبود که من هیچیه نخونم. یعنی منم هرچی دستم میرسید میخونم، بالاخره باید یه اطلاعاتی راجع به چیزایی میداشتم. بدون این مطالعات شما نمیتونید یه چیز جدی، یه تصویر جدی از واقعیت بدید. بعضیا مثلا دیده باشن که اشاعر مثلا دامنای رنگی میپوشن، اما وقتی مطالعه میکنید میبینید که قشقایی‌ها چند تا دامنه رو هم میپوشن. چرا چند تا دامن رو هم میپوشن؟ اونطور که مثلا خانمم یه جایی دیدم نوشته بود، نشد در واقع اینا کمد لباسشونه همراه خودشون حمل میکنن. بنابراین این دانش پیشینی رو من سعی کردم که یه ذرم گسترده ترش کنم. فقط اون مطالعه خاص راجع به اون موضوع بخصوص نیست که شما بهش احتیاج دارید. چیزای دیگه هم هست که اونا هم لازمه. شما وقتی میرید یه جایی اولش همینطوری اونجا بدونی که دوربینتون درارید یه چرخی بزنید، اون فضا رو بشناسید. خیلی از جوونا وقتی میرن از یه جای عکاسی کنن خیلی سریع سرخورده میشن و اغلب نمیدونن که چرا مثلا با واکنش‌های ناخوشایندی روبرو شدن. دلیلش خیلی ساده است. اینا قبل از هر چیز آدما رو صرفاً به عنوان موضوع کارشون میبینن. اینکه اینا یک چیزهایی هستن که ما از اینا عکس میگیریم و منم زیاد وقت ندارم و میخوام کارم انجام بدم برم. آدم‌ها رو آدم نمیبینن. بنابراین باید اول از همه یاد بگیرن که آدم‌ها آدمن. این رو باید همینطوری خیلی نرم وارد این فضاها شد. خیلی نرم میری صحبت میکنی با اینا، کم کم میشناسن. کردستان 14 فروردین 1393 نزدیک دیوزناو. شما اینو میگین حیفه. میاد یه سری برنامه سوار میکنه و میگه دستم در نکنه های کسایی. من تقریبا 30 سال پیش، نه کمتر، 25 سال پیش اومدم رفتم بابا یادگار. زیارتت قبول. من اونجا عکس گرفتم. من رو ترکمنا 4 سال کار کردم. مدام میرفتم میومدم. اونقدر که تقریبا اون منطقه مثلا همه رو میشناختم. یادمه مثلا من همون اولین روستای اون منطقه رو که وارد میشدم از این بچه‌ها یا آدمایی که کنار مثلا همون خیابون بودن مثلا میشیدم که کسرایان اومد. اینا چیزایی که به خود عکاسی به معنی اخص کلمه بر نمیگرده، اما عکاسی بدون اینا ممکن نیست. یعنی اینکه تو بتونی کارت انجام بدی بدون اینا ممکن نیست. تو بیشتر از این که راجع به دیافراگم و سرعت شاتر اینا بدونی، راجع به نظر من حقوق انسان ها باید یه چیزایی رو بدونی، راجع به روانشناسی آدم ها، حساسیت آدم ها و احترام با آدم ها. پیدایش مدیوم های مختلف هنری در واقع دلیلش این بوده که بعضی از اینا یه چیزایی رو نمیتونستن منتقل کنن، یعنی قالب مناسبی واسه انتقال یه چیزایی نبودن. به همین دلیل به ضروره به قالب های دیگه شکل گرفتن. مثلا واسه بیان یه چیزایی شاید مثلا نوشته یا نوشتار
مناسب تر باشه واسه بیان چیزای دیگه. عکس یه جای نقاشی، یه جای موزیک. به همین دلیل فکر میکنم که عکاسی به عنوان یکی از این مدیوم ها در واقع خودش باید بتونه حرف خودش بزنه، یعنی اون زبان خودش داشته باشه. این که ما حالا از ادبیات استفاده کنیم واسه توضیح یه عکسی، معنیش اینه که عکس نتونسته اون چیزی که باید بگه به مخاطب یا بینندش منتقل کنه. اما به هر حال ما بعضی وقتا یه عکسایی میگیریم از یه موضوعاتی که با اینکه یه چیزایی به وضوح دیده میشه اما یه چیزایی هم دیگه نمیتونه بگه و اونجا ممکنه لازم شه ما یه چیزی رو اضافه کنیم. خب وقتی مثلا یه خانم ایلیاتی، یه زن ایلیاتی جلوش یک چیزی پهن کرده که رو این یه مشت گیاه مثلا گذاشتن واسه خوش شدن، حالا اینجا ممکنه مثلا زیر عکس یه شرحی داد، اما علل اصول عکس نباید نیاز به شرح داشته باشه. به همین دلیل ما وقتی مثلا کتابامون رو درست میکردیم به ندرت زیر عکس‌ها توضیح میدادیم یا به خصوص توضیحات توصیفی، اما یه جاهایی هم بوده که ضرورت داشته توضیح بدیم، دادیم. بیشتر از اون نه. مثلا توی کتابی مثل ترکمن‌های ایران اگر شما نگاش کنید میبینید که اولش یک مونوگرافی خیلی مفصلی، تقریبا الان اینجا که من نگاه میکنم 30 صفحه. این مونوگرافیا اون اطلاعاتی رو که به وسیله عکس به اصطلاح قابل انتقال نبود اینا رو میگفت. یه جایی هم این مونوگرافیه کفایت نمیکرد، اینجا جایی بود که عکس باید کار خودش میکرد. مثلا شما حساب کنید، فرض کنید مثلا این ترکمن‌ها مثلا از یه زیورالاتی استفاده میکنن. خب این زیورالات اشکال خیلی متنوعی داره، فرض کنید مثلا تو این صفحه. خب اینه یه نویسنده چطور توضیح بده؟ میتونه بگه که این مثلا در ساخت این قطعه زینتی مثلا از نقره و مس و بعضا یا گاهن طلا استفاده شده. بعد مثلا بگه نقشای اساطیری رو تو اینا میشه دید، مثلا این عکسی که الان جلوی چشم منه، اینا خیلی راحت میشه دید که مثلا طرح یک قوچ رو داره که مظهر یا نماد مثلا باروری بوده در جامعه اشاری. اینجا همون جاییست که این عکسی که باید کارش انجام بده. اینجا همون جاییست که میگن گاهی یک عکس بیشتر از 1000 کلمه مطلب توش میشه پیدا کرد. نگاه کنید واسه هر کدوم از اینا یه توضیح خیلی مفصلی مثلا باید داده میشده که تازه معلوم نبوده که بیننده یا مخاطب بتونه اون رو بگیره یا مجسم کنه دقیقاً چی حالا داره توصیف میکنه. این گفتم بستگی داره به خود عکس. مثلا یه عکسی از نمدمالی، باز من میتونم شرح زیرش واسه شما بخونم. زنان یموت، یعنی زنایی که متعلق به طایفه یموتن، در حال نمدمالی روستای قره آچاقلی نزدیک مراوطپه. من یک کتاب کوچکتری پیشتر در آوردم، روش نوشتم کویرها. یه عنوان کلی بود، یعنی عکسایی که تو کویر گرفته شده. اما سالها بعد، یعنی بعد از اینکه بازم بیشتر و بیشتر روی کویر کار کردم، کتابی که در آوردم عنوانش شد کویرهای ایران. من فکر کنم بایستی معلوم باشه که این عکسایی که از کویر در مناطق مختلف میگیریم اینا مشخصه که مال کجاست، ولی وقتی شما فقط میگید کویر لازم نیست، ممکنه یه عکس انتزاعی از کویر بگیرید. اما به این یه ایرادیه که بعضی دیگه هم بعضی به من گرفتن که شما تاریخ دقیقی واسه عکساتون ندارید. اینم باز بستگی داره به موضوعی که شما روش کار کردید. مثلا وقتی من دارم اشاعر عکاسی میکنم و اونجا اشاره میکنیم که این عکس‌ها در فاصله مثلا سالهای 1350 تا مثلا 56 گرفته شده یا نه 1300 و فلان تا فلان،
به نظر من کفایت میکنه. عکس خبری که نیست که. توی بازه زمانی معینی شما رفتید از یه گروه معینی عکاسی کردید و عکس‌ها اینجا هست. اما اینکه کلاً در چه محدوده‌ای عکس‌ها گرفته شدن، گفتن این مهمه. مثلا همین کتابی که از زندگی اشاعره در انگلیس چاپ شده، مثلا دیدم تو مقدمش اون نویسنده نوشته که این عکس‌ها زندگی ایلات و اشاعره ایران در ربع آخر قرن 20 نشون میده. البته نقشه ها معمولاً کتابای نقشه هم همراه داشت از اون محدوده جغرافیایی که ما عکاسی کردیم. مثلا ته همین کتاب ترکمن‌ها ما یه نقشه کوچیکی از خود ایران گذاشتیم این بالا، بعد روی همونه با یه رنگ دیگه‌ای منطقه‌ای که روش کار کردیم مشخص کردیم و پایین نقشه ایران همون یه بخشی که تو نقشه کلی مشخص کردیم اینجا خیلی درشتر چاپ کردیم و اسم این جاهایی که توش مثل عکس جایی که عکس گرفتیم این رو هم همون نوشتیم. فکر کردیم مثلا همینقدر. گفته میشه که عکاسی دروغ نمیگه. این حرف هم درسته هم غلطه به نظر من. بله عکاسی دروغ نمیگه، اما این دوربین نیست که عکس میگیره، این آدمه که عکس میگیره و اون آدم میتونه با نشون دادن یه چیزایی یا نشون ندادن یه چیزایی دروغ بگه. یعنی در واقع ما دنبال اون دروغ باید در انتخاب عکاس بگردیم، اون موقعی که سوژه رو انتخاب میکنه. من سعی کردم تا جایی که میتونم دروغ نگم دیگه. یعنی مثلا میگم اگه اینجا دارم از مثلا یک خانمی که جلوی چادر نشسته و مثلا داره نون میپزه عکس بگیرم، اگه اینجا مثلا یه آفتاب پلاستیکی هم هست، نگم که این آفتابه رو وردارید لطفا، نگاه کن اون واسه که اون پلاستیک بخشی از تاریخ همون عکسه، این بخشی از سنده، من نباید اینو محو کنم. البته گاهی اوقات یه چیزی مزاحمه به ترکیب بندی عکس لطمه میزنه، ممکنه ما همچین چیزا رو حذف کنیم. من حذف کردنام یا گنجوندنام در همین محدوده بوده. من یه وقتی داشتم از توی یکی از این سفرام از یه کشاورزی که خسته شده بود و کنار گاواش دراز کشیده بود، من میخواستم عکسی بگیرم. مثلا یه روستای دیگه‌ای که اون دورا بود و مرا دیده بود، از همون دور داد میزد مشت هستن پاشو دارن عکست میگیرن. من این مردر این کشاورزی که از خستگی از فرط خستگی کنار گاواش خوابیده همین میخواستم عکس بگیرم و این آقایی که نمیدونم اسمش چی بود، این بی خودی اونجا شروع کرد سر صدا کردن که مشت هستن بیدار کنه که مثلا بیدار شو که دارن عکس میگیرن. خب من اونو تو کادر نیاوردم دیگه، یعنی اینجا دروغ نگفتم، اون بی خودی داره سر صدا میکنه. سوژه اصلی من همین مشت حسنی بوده که کنار گاوام دراز کشیده. بله عکاس انتخاب میکنه، منتهی انتخاب الزاما همیشه معنیش دروغ گفتن نیست، فقط میگم بعضی وقتا به عمد دروغ میگه، یعنی یه چیزی رو نادیده میگیره.